سموسه چیه؟ ساده و پیتزایی. صادرو چند دی؟ بلد چند؟ 50 خورد. یه دوتا خیلی خوشگل
فقط شکرش کار نمیکنه. حالا فکر بریم ماشین رو دنبالت میام. حالا دنبال ما سمت راست اگر میخواد یه سمت راست باور میکنه شما اصلا رفت کنم. چسب درد چسب درد نه حالا میرم